درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سیکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال شهر دور قسمت 4 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید حتما کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنین. بعد از اینکه جهان پیشنهاد ازدواج به آلیا رو میده، آلیا میگه من تا آخر عمرم اینجا میمونم ولی هرگز باهات ازدواج نمی‌کنم و ازتونم نمیترسم. وکیل آلیا میاد ازش میپرسه که جهان چی گفت و آلیا چیزی بهش نمیگه. صداقت توی خونه ناراحتی میکنه که اگر بوران میومد و با همون آشناش میکرد نمیذاشتم باهاش ازدواج کنه. ولی الان وصیت بورانم هست. کایا مخالف زندانی شدن آلیاس ولی صداقت میگه اگر اون آزاد بشه بچه رو میگیره و میره. حالا که اینطوره خودش میدونه توی زندان بمونه. دمیر میره ملاقات آلیا و بهش میگه به خاطر اینکه ناخواسته اذیتت کردم معذرت میخوام. ما دشمنمون یکیه. اگر بخوای شیطان درونتو بکشی فرشتت بی‌دفاع میشه. کاری داشتی به زندانبان بگو به من خبر میده. دنیز خواب بد میبینه و جهان میاد آرومش میکنه و دنیز میگه خواب دیدم مامانم و آدم بدا انداختن توی چاه. اگر توی چاه بترسش چی؟ جهان به بچه دلگرمی میده که مامانت میتونه خودشو بکشه و بیاره بالا و به دنیز قول میده که مامانشو براش بیاره. صبح جهان با سر و صدای دنیز بیدار میشه که توی حیاط سر و صدا میکنه و مادرشو میخواد. به دنیز میگه الان خاله امو تو رو میبره توی اتاق و منم مامانتو میارم پیشه. بعد از رفتن بچه صداقت میگه چطوری میخواد بیاد وقتی قبول نمیکنه که زنت بشه. نمیخوایم که به جهنم بفرستیمش. میگیم ازدواج کنه. دخترها از خداشونه که بیان توی بغل تو. این خودشو چی فرض کرده؟ یه مادر اولش باید به فرزندش فکر کنه. جهان به خاطر وصیت برادرش شکایتشو به جریان میندازه. آلیا رو میارن بیرون که ببرن دادگستری. جهان و کایا هم دارن به دنبال ماشین پلیس میرن و صداقت هم زنگ میزنه که از قضایا با خبر بشه و میگه جهان اون دیگه با تو ازدواج نمیکنه. بذار توی زندان بمونه. جهان میگه اون با هم ازدواج میکنه و به عنوان زنم میارمش امارت. شاهین میره ملاقات ناره و آدمای جهانم به صداقت خبر میدن. شاهین از ناره عذرخواهی میکنه و میگه اگر تو چیزی میشد من زنده نمیموندم. ناره میگه این اولین بارت نیست، زنده میمونی. چطور اون زمانی که بهت گفتم دست منو بگیر و فرار کنیم این کارو نکردی؟ شاهین میگه من تنها فرزند خانواده هستم. نمیتونستم مامانم و خواهرم رو تنها بذارم. پدرم توی زندانه. ناره میگه از کایا خیلی عصبانیم. میدونی چرا؟ به خاطر اینکه هر کاری که تو برای من نکردی اون برای زرین میکنه. جهان تو رو مثل برادرش میدونه و هوات رو میداشت. شاهین میگه تو به خاطر انتقام گرفتن از من و خانوادت زن اسکان شدی. اون مرد خوبی نیست. از انتقام گرفتن دست بردار. به خاطر خودت میگم من بعد از تو دیگه نمیتونم خوشحال باشم. اسکان میاد بیمارستان و با آدمای جهان درگیر میشه و با شاهین هم همینطور. ناره به شاهین میگه که برو. وقتی اسکان وارد اتاق ناره میشه به خاطر اومدن شاهین با هم دعواشون میشه و از ناره میپرسه که بر میگردی به خونه یا نه. ناره میگه نه بر نمیگردم. خبرنگارا جلوی در دادگستری وایسادن و آلیا رو دارن میبرن بالا و جهان میره خبرنگارا رو پراکنده میکنه. بعدم از ارول وکیلش میخواد که یه کاری کنه که آلیا تو زمان محاکمه آزاد باشه. آلیا توی دادگستری با دمیر روبرو میشه و جهان وقتی که دمیر رو میبینه میره بالا و با همدیگه درگیری لفظی پیدا میکنن. خالص به جهان زنگ میزنه و میگه باید همدیگه رو فوراً ببینیم راجب کاره. جهان میگه الان نمیتونم. بعدم میره توی بازداشتگاه دادگستری دیدن آلیا و بهش میگه تو نباید با اون وکیلت کار کنی. چون که اون همه چیز رو میره به دمیر خبر میده. خبرنگارا هم دمیر جمع کرده بوده اینجا. آلیا میگه خب نمیذاشتی این کارو کنه. من از سر دلخوشی اینجا نیستم. بچم رو به هم میدادین و میرفتم. دیگه هم نه از وکیل و نه از چیزی خبری نبود. تو بهت برخورده که یه زن بهت شلیک کرده؟ نه بهت برخورده. جذبت خدشه‌دار شده. به خاطر همین نمیخوای دیگه ازمون عکس بگیرن.
جهان پافشاری میکنه که من به خاطر اینکه تو فرار نکنی اینجا نگهت داشتم. با من ازدواج کن تا آزاد بشی. نگران اینه که آلیا چیزی خورده یا نه براش غذا بیارن که آلیا بهش میگه برو گم شو بیرون. شاهین میاد دادگستری و از کایا عذرخواهی میکنه که رفته بوده دیدن ناره. آلیا رو دارن میبرن برای محاکمه که یه دفعه صداقت دست بچه رو میگیره و میاد دادگستری. دنیز مادرش رو صدا میکنه و جهانم حواس بچه رو پرت میکنه و آلیا هم شروع میکنه به گریه کردن. صداقت میاد به آلیا میگه از اینکه پسرت تو رو اینطوری دید خجالت کشیدی؟ اگر نمیخوای جلوی پسرت رسوا بشی کاری که جهان گفته رو انجام بده. آلیا میشینه روی صندلی و شروع میکنه به گریه کردن و جهان میخواد بهش دلداری بده که آلیا بهش میگه خفه شو و ساکت باش. صداقت رو میبرن بیرون و جهان بهش میگه اگر اون بچه تو اون حال مادرشو میدید چی میشد؟ چرا همچین کاری میکنی؟ صداقت میگه بچه یاد میگیره که تحمل درد و رنج یعنی چی؟ تو 5 سالت بود که با زمین مین آشنا شدی. باید ازم تشکر کنی، من دارم بهت کمک میکنم. جهان میگه مامان دیگه از این کارا دست بردار. هر روز و هر لحظه داری به این دختر زخم میزنی. این همه رنجوندنش کافی نبود؟ اون اگر خودخواه بود تا الان بچه‌شو ول کرده بود و رفته بود. الانم برگرد خونه. محاکمه آلیا انجام میشه و وکیل جهان میاد بهش میگه محض احتیاط ممنوع الخروج شد ولی بدون حبس محاکمه میشه. اخبار چاقو زدن آلیا به جهان توی فضای مجازی پخش میشه و مینه هم اینو میبینه و به جهان زنگ میزنه و راجع به این جریان ازش سوال و جواب میکنه. آلیا رو از دادگستری میارن بیرون و جهان میخواد اونو با خودش ببره. کایا میاد به مادرش جریان محاکمه آلیا و مرخص شدن ناره رو خبر میده. صداقت میگه اگر ناره برگرده خونه اون مار دیگه همه چیز با خودشه. شاهین امروز رفته بوده دیدنش نه؟ اگر ناره برگرده امارت شاهین نباید پاش رو اینجا بذاره. شاهین روی پله ها وایساده و داره اینا رو میشنوه و پاکیزه هم پایین تر. پاکیزه به ناره زنگ میزنه و میگه میدونم که به من ربطی نداره ولی میخوام یه چیزی رو بهتون بگم. مادرتون گفته اگر شما برگردین امارت شاهین نباید توی امارت باشه. متوجه میشه و دخترش رو دعوا میکنه. جهان آلیا رو میبره به یه بیابونی و آلیا شروع میکنه به داد زدن. جهان بهش میگه که بچت تو رو ندی تو اون حالت، خیالت راحت باشه. دنیز حالش خوبه. من ازت معذرت میخوام. آلیا میگه منو به جرم ضرب و جرح عمدی دارین محاکمه میکنی. برای چی معذرت میخوای؟ تو منو به این حال و روز انداختی. حرفم اصلا رو تاثیر نداره؟ تو توی بچگی بغلت نکردن، در آغوش نگرفتنت؟ تو بیچاره ای. من دیگه ازت عصبانی نیستم. فقط دلم برات میسوزه. ناره به آلیا زنگ میزنه و میگه که دارم ترخیص میشم. جهان و آلیا میرن بیمارستان و مینم توی حیاط میبینتشون و از جهان جویا میشه که جریان چیه و پافشاری میکنه. جهان مجبور میشه بهش بگه که میخوام با آلیا ازدواج کنم. امشب میام همه چیز رو توضیح میدم. ناره جهان رو نکوهش میکنه به خاطر کاراشو. میگه من میخوام برم خونم و آلیا هم همراه من میاد خونه من. مینه میره توی دفترش و شروع میکنه به گریه کردن. ناره بیرون بیمارستان وقتی اصرار جهان برای بردن آلیا رو میبینه بهش میگه یه جوری حرف نزن که انگار زن و بچت هستن. جهان میگه به زودی زن و بچم میشن. به 2 شرط میذاره که آلیا بره خونه ناره. یکی این که آدماش جلوی خونه ناره باشن و هر جام که خواستن برن به جهان خبر بدن. دوم این که شب آلیا با جهان قرار میذاره و میره جلوش میشینه و تا حرفش تموم نشده از جاش بلند نمیشه. دنیز در رو قفل کرده و میگه تا مامانم نیاد در رو باز نمی کنم. جهان قربون صدقش میره و بهش میگه مامانت اینجاست. بچه در رو باز میکنه و میره پایین و میپره تو بغل مادرش رو از عموشم به خاطر اینکه مامانش رو آورده تشکر میکنه. صداقت وقتی خبردار میشه که آلیا و بچه میخوان برن خونه ناره بدو میاد و میخواد جلوشون رو بگیره که نمیتونه و به ناره میگه برات متاسفم. دست آلیا رو هم گرفتی و میخوای به خونه اون موش صحرایی ببری. ولی خودت دست از پا درازتر بر میگردی. بعد از رفتن آلیا و بچه
صداقت جهان رو میبره توی زیرزمین که مؤاخذش کنه. جهان میگه تو هم مادری. چطوری تونستی که امروز این کارو بکنی؟ کاری که تو امروز توی دادگستری کردی باعث شد که بذارم آلیا بره. لطفاً ویدیو رو لایک کنین و برای دوستانتونم بفرستین. دنیز وسط راه هوس بستنی میکنه و جلوی یه بستنی فروشی وای میستن و یه پاتیل بستنی میگیرن و به بچه‌های محلم میدن. ندیم میاد از پسرش میپرسه که جهان چرا از زن برادرش شکایت کرده؟ دمیر میگه به زودی همه چیز مشخص میشه. یکی از آدمای ندیم میاد بهش میگه قرار مهاجرا با جنس وارد مرز آلبورا بشن. کل خانهای طایفه‌ای که با شما کار میکنن تو این کار دست دارن. از زمینهای جهان نه، از منطقه کوهستانی میخوان برن. ندیم میگه قطعاً اجمل تو این کار دست داره ولی اون به تنهایی زورش نمیرسه. مشخصه که پشت این قضیه قدرت‌های بزرگتری هست. دمیر میاد با پدرش جر و بحث میکنه که تو از همه جا بیخبری و قدرت از دستت رفته. آلیا و دنیز به خونه ناره میرن و آلیا به ناره میگه میدونم به خاطر این که نمیخواستی بیای امارت اومدی اینجا و اصلا هم خوشحال نیستی ولی بازم شوهرت باهات بدرفتاری نکنه. ناره مجبور میشه که بگه به خاطر شاهین به امارت نرفته. اجمل از توی زندان داره ترتیب کارای رد شدن قاچاق رو میده. خالص به جهان میگه اغلب شرکت‌ها بعد از جریان کامیون قراردادشون رو فسخ کردن. حتی مایل نیستن محصولات شیریمونم بخرن. این آدما از توی طایفه‌هایی که جلوی کار قاچاقشون رو گرفتی دارن تهدید میشن. از ترس دیگه با شما کار نمیکنن. جهان میگه قرار ملاقات بذار باهاشون صحبت کنم. خالص میگه منم همین فکر رو میکردم ولی اونا میخوان بی خبر از تو با شاهین دیدار کنن. حسن برادر صداقت بهش زنگ میزنه و تمام جریانات کاری رو براش تعریف میکنه و صداقت هم میگه میخوام اجمل رو ببینم. تو این ملاقات رو ترتیب میدی بدون اینکه کسی خبردار بشه. ارول میگه یکی میخواد شاهین رو به اقتدار برسونه. اونم مشخصه که کیه. کایا مصره که اگر شاهین خبر داشت بهمون خبر میداد. جهان میگه ما منتظر میمونیم ببینیم شاهین چی کار میکنه. ولی نباید بدونه که ما قضیه رو فهمیدیم. شاهین رفته میخونه و مشروب خیلی زیاد خورده و مست شده. مینه نشسته داره گریه میکنه که جهان میره در خونش رو میزنه و مینه از لای در بهش میگه بازم کار خودتو کردی؟ امضات رو زدی؟ اصلا دوستم نداشتی؟ به هم بگو که ازدواج نمی کنم تا در رو باز کنم. جهان میگه متاسفم و مینه بهش میگه پس گم شو برو و در رو میبنده. آلیا داره بچهش رو میخوابونه و بچه از نگرانی مادرش رو دائم بغل میکنه. ازکان میاد خونه و از ناره میپرسه که چرا منصرف شدی که برگشتی و همون موقع هم آلیا وارد میشه و عذرخواهی میکنه و یکم با هم گپ میزنن و آلیا میگه میخوام برم بیرون قرار دارم. آدم جهان آلیا رو با خودش میبره. با جهان وارد ماشین میشن که برن رستوران. نارو و ازکان هم سر جهان بحثشون میشه. زرین به کایا زنگ میزنه و کایا خیلی خوشحال میشه و فکر میکنه که زرین دلش براش تنگ شده ولی بعد زرین میگه به خاطر داداشم زنگ زدم. خبری از شاهین ندارم. کایا میگه باشه قطع کن من پیداش میکنم و میارمش. شاهین مست رفته جلوی خونه ناره و داره داد و بیداد میکنه و ناره رو صدا میکنه که اون بیاد و باهاش صحبت کنه. که آدمای جهان شاهین رو میگیرن و میبرن توی ماشین. گوشیش رو هم جواب میدن و به کایا میگن که شاهین مست کرده و اومده اینجا. آلیا و جهان رفتن رستوران و آلیا میگه من با تو نمیشینم و نمینوشم و هیچ چیزی هم نمیخورم. به خاطر شرطی که سر پسرم گذاشتی اومدم. این اصرارت برای چیه؟ یهویی از کجا در اومد؟ این چطور خواسته ایه که از من داری؟ مامانت داره پافشاری میکنه ولی مگه تو بچه ای؟ جهان تو رو خدا به خودت بیا. من زن بورانم. جهان میگه بوران دیگه زنده نیست. ببین میخوام از تو برادرزادم محافظت کنم. ازدواج با تو برای من مایه افتخاره. آلیا بلند میشه و نمیذاره که حرفشو ادامه بده ولی جهان میگه باید بشینی و تمام صحبتامو بشنوی. هیچ کسی نمیفهمه که ما زن و شوهر شدیم. این ازدواج واقعی نیست.
آلیا شروع میکنه به داد و بیداد کردن و از رستوران میاد بیرون. کایا شاهین رو میرسونه خونه زنموش و زنموش شروع میکنه به داد و بیداد کردن و دوباره سر زرین دعواشون میشه. زرین به کایا میگه برو. بعدم که با مادرش میرن داخل اتاق میگه به خاطر داداشم بهش زنگ زدم. فیدان میخواد به اجمل زنگ بزنه و دخترش رو تهدید میکنه که به بابات همه چیزو میگم و زرین هم قسم میخوره که کایا رو فراموش کنه. آلیا با آدم جهان برمیگرده خونه و وقتی داره با ناره صحبت میکنه راجع به پیشنهاد جهان، اوزگان متوجه میشه و به بهادر زنگ میزنه و جریان اینکه جهان به آلیا پیشنهاد ازدواج داده رو تعریف میکنه. دمیر هم روبروی بهادر نشسته و از جریان مطلع میشه. دمیر به آلیا زنگ میزنه و میگه بلیت آزادی دست منه آلیا خانم. باید به حرفم گوش بدی. نکنی تو از اون مادرایی هستی که به خاطر بچهشون هر کاری نمی‌کنن. بیا با هم صحبت کنیم. آلیا به خاطر بچهش مجبور میشه که قبول کنه و دمیر بهش میگه فردا منتظر خبرم باش. ندیم به جهان زنگ میزنه و میگه برات خبر مهمی دارم. دمدمای صبح امروز مهاجرا با جنس‌های قاچاق از مرز سوریه وارد خاک آلبورا میشن. از منطقه کوهستانی. اجمل توی زندان نشسته و دارن ازش پذیرایی شاهانه میکنن که صداش میزنن و میگن ملاقاتی داری. وقتی که میاد توی اتاق ملاقاتی میبینه که صداقت اونجا نشسته و عصبانی میشه و به زندانبان میپره که تو نوچه کی هستی؟ 2 نفر میریزن اجمل رو میگیرن و اجمل میگه صداقت تو میخوای منو اینجا به کشتن بدی؟ بعدم شهادت بدی که شورش کرد نه؟ ای مار افعی ولم کنی. من با این زن هیچ حرفی ندارم و میذاره میره. صداقت به خودش میگه با هم ملاقات میکنی اجمل میای جلوم میشینی. صبح که میشه دمیر به گوشی آلیا پیام میده و دنیز بلند میشه و پیامو باز میکنه و اسم دمیر رو میبینه. آلیا گوشی ها از بچه میگیره و میبینه که نوشته بهادر دم در منتظرته. آلیا بچه رو به ناره میسپره و میگه با وکیلم قرار دارم. جهان و کایا و آدماشون سر راه مهاجرا وایسادن و جهان به وکیلش میگه همونطوری که ندیم گفت شد. صبح سعی داشتن از اینجا رد بشن که گیرشون انداختیم و به ژاندارمری خبر دادیم. شاهین داره با مامورا صحبت میکنه و جهان به ارول میگه کسی نباید بفهمه که ندیم اینا رو به ما گفته جز تو و کایا. ارول میگه باشه فهمیدیم که کار ندیم نیست ولی چرا به ما کمک کرده؟ جهان میگه به خاطر اینکه میخواد توی کار قاچاق همه کاره باشه و سعی میکنه که با ما هم صلح کنه. آلیا به بهادر میگه تو آدم دمیر هستی؟ بهادر میگه نه آلیا خانم من فقط وکیل شما هستم و میخوام که آزاد بشین. آلیا متوجه میشه که دارن تعقیبشون میکنن و بهادر میگه مشکلی نیست. دمیر توی اتاق من منتظرتونه. دنیز سر صبحونه به عمش میگه عمه دمیر کیه؟ به مامانم پیام داد گفت بهادر میاد دنبالت. ناره هراسون میشه و وقتی که نمیتونه به کایا و جهان دسترسی پیدا کنه مجبور میشه که به مادرش زنگ بزنه و جریانو بگه. صداقت هم با بیسیم به جهان خبر میده که بهادر اومده دنبال آلیا و داره میبرتش پیش دمیر. جهان قطع میکنه و با ماشین میره به سمت دفتر بهادر. بهادر و آلیا میرسن به دفتر و دمیر میخواد که تنها با آلیا صحبت کنه و بعد از اینکه یکم با هم کلکل میکنن دمیر پیشنهادش رو مطرح میکنه و میگه من میخوام تو با جهان ازدواج کنی. آلبروها باید تاوان کارشون رو پس بدن. مگه نمیخوای انتقام بگیری؟ آلیا میگه من میخوام فقط پسرم رو از اینجا بردارم و برم. دمیر میگه میری. آلیا تو اینجا قوی میشی و با پسرت میری. یا اینکه نمیری و اینجا قدرتت بیشتر میشه از کجا معلوم؟ ولی قبل از هر چیزی باید کار آلبوراها رو تموم کنیم. تو این قدرت رو داری که جهان رو زمین بزنی. ولی اگر این کار رو نکنی تو زندان میپوسی و زندگی پسرت همیشه در خطر خواهد بود. وقتی بهادر میخواد آلیا رو برگردونه جهان میپیچه جلوی ماشینشون و با بهادر درگیر میشه و بهادر رو کتک میزنه. بعدم گوشی آلیا رو ازش میگیره و پیامو میخونه و
از آلیا میپرسه چند وقته با این آدم در ارتباطی؟ تو با همچین پس فطرتی چی کار داری؟ این یارو بهت چی گفت؟ آلیا حرفای دمیر یادش میاد که بهش گفته بود تو باید قلعه خونه من باشی توی امارت جهان. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتونم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.